و حالا در صحبت با ما رئیس بخش افغانی رادیوی آزادی هاشم مومند قرار دارند که احمد ظاهر را از نزدیک میشناختند و حتی در صنف‌های بالایی مکتب همراه تحصیل کردند. آقای هاشم جان، آیا از آن سالهای مکتب خانه که شما احمد ظاهر را میشناختید چی خصوصیاتی برجسته و خاطرمانی از شخصیت او در یاد شما مانده است؟ احمد ظاهر در سال آخر مکتب با من همصنف بود. احمد ظاهر یک جوان بسیار شوخ و بسیار صمیمی بود. او دوستای خود را خیلی دوست داشت و در امو سالها که هنوز بسیار جوان بود با موسیقی عشق می‌ورزید. او یکی از آوازخوان‌های مشهور لیسی حبیبیه بود که همیشه با اجرای کنسرت‌های خود در بین جوانای مکتب خیلی محبوبیت داشت. احمد ظاهر مردی بود که آدم واقعا گفته میتونه که او بسیار جوان مرد، رفیق دوست، صمیمی و شوخ بود. ما میدانیم که شما هم تجربه نوازندگی دارید و زمان با ظاهر و هویدا همکاری های ایجادی داشتید. آیا با احمد ظاهر هم در زمینه موسیقی و هنر سالهای مکتب خانی همکاری کردید؟ نه، متاسفانه نه. اما من هم موسیقی را خیلی دوست داشتم و بعضا می نواختم، اما با احمد ظاهر هیچگاه در یک کنسرت یا در کدام محفل موسیقی سهم نگرفتیم. تاریخ موسیقی شرق چهره های زیادی را می داند که در مدتی معین از خود درک می دهند، معروف و محبوب می شوند. ولی نمونه های مثل احمد ظاهر نمیرندند. شما شخصا آیا به قول قانون بقای این آوازخوان را در چی می بینید که همگی 33 سال عمر دید ولی امروز هم اسمش در صف پیشواهای هنر و موسیقی شرقی یاد می شود؟ احمد ظاهر را به نام حنجره طلایی یاد می کنند. او حقیقتا یک صدای خیلی قشنگ داشت که او خیلی زود بر انسان تاثیر می کرد و جوانان را مخصوصا در او زمان مفتون خود می ساخت. حقیقتا شما راست می گویید که کمتر هنرمندهای پیدا میشه که بعد از 30 سال یا 35 سال از مرگش هنوز هم از چنان محبوبیت برخوردار است مثل او که امروز هم زنده باشه. لذا احمد ظاهر نمرده، احمد ظاهر زنده است، احمد ظاهر جاودان است و احمد ظاهر جاودان خواهد ماند. تشکر هاشم مومند، همکار ما و همصنف احمد ظاهر. برای تماشای شکل مفصل این صحبت به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و همزمینه رادیوی آزادی برای تلفن همراه خود مراجعه کنید.